دو پیازه که اما تو گوشتش مثل موم نرم نبود و اما تو لابدار و خوشمزه نبود دو پیازه نیست. به نام خدا. سلام عزیزان، لطفاً ویدیو را لایک و کامنت کنین و همچنان مرا فالو داشته باشین. در ویدیوی قبل از دو پیازه که ما گذاشته بودم بسیاری از برادرای مسافر ما گفته بودن که لطفاً یک طریقه آسان بگو یا هم در دیگ بخار بگو تا که ما به آسانی بتونیم در مسافرت از اینا آماده کنیم. 5 عدد پیاز کلان بگیرین که حلقه میکنیم بدن و همچنان 7 حبه هم سیر. پیازهای حلقه شده را به 3 بخش تقسیم بکنین. در اول بخش اولش که حدود 2.5 تا باید از پیاز باشه را در ته دیگ میگذارم و همچنان 400 گرم گوشت گوسفند استفاده میکنم و سیرها را خرد میسازم یا هم میکوبم، سر ازی اضافه میکنم. بخش دوم از پیاز که 1 عدد پیاز می باشه را سر گوشت ما اضافه کردم و با اضافه ساختن 1 قاشق زردچوبه، 1 قاشق نمک و 1 قاشق هم مرچ سیاه، حدود 1 پیمانه آب ولرم یا هم گرم و همچنان 1 پیمانه هم روغن مای مدعی استفاده میکنم و میگذارمش بر بخار بر 15 دقیقه. 15 دقیقه قسمت که شما میبینین پیازا حل شده و همچنان گوشت ما کاملا پخته شده. در این مرحله شما 1.5 عدد پیاز باقی مانده را بالای ازی اضافه میکنین و میگذارین بر دم بر 15 دقیقه دوم. عزیز متوجه باشین زمانی که شما گوشت میخواین سریع پخته بسازین پس حتما آب نیاز است، چون میخواین کمک حرارت هم زیادتر بگذارین، ولی اگر به دم پخته میشه لطفاً هیچ نوع آب اضافه نکنین، قسمت که در ویدیوی قبلی ما براتون گفتیم. همچنان پیاز به مقدار ضرورت گوشت آب داره که به بخار پیاز گوشت ما کاملا مثل حلیم نرم میشه. حالا دیگه بخیر دو پیازی خیلی زیاد خوشمزه ما آماده هست. شما میتونین ایره امرای لیمو و همچنان 1 گیلاس از کوک میل کنین. حالا هم از شما خواهش میکنم لطفاً عزیزای دلم ویدیو را لایک و کامنت کنین، چینل یوتیوب ما را هم سابسکرایب داشته باشین. شب و روزتان خوش. خدا نگهدار.